به پژوهش‌های علمی در کشورمان توجه می‌کنیم. جشنواره جوان خوارزمی طرح‌های برگزیده دانشجویی و دانش آموزی را در سطح کشوری معرفی کرد. وزیر علوم می‌گوید در بودجه سال آینده قرار است 20 میلیون دلار برای حمایت از نوآوری‌های دانشجویان و پژوهشگران در اختیار صندوق شکوفایی و نوآوری قرار بگیرد. جشنواره ای به نام یک دانشمند بزرگ ایرانی، خوارزمی یک ریاضیدان بزرگ ایرانی بود و با شرکت 50 مخترع و مبتکر جوان طراحی و ساخت و ایجاد یک تست استند انژکتور دورانی هستش که تا سرعت 30000 RPM یا 500 دور بر ثانیه میتونه عمل بکنه. پژوهشگرانی از علوم فنی و مهندسی تا علوم پایه و کشاورزی، دستگاهی که ما ساختیم مشکل جایابی اتصال کوتاه توی خطوط 20 کیلوولت که به صورت تار عنکبوتی هست توی کشور حل میکنه. در 17مین جشنواره جوان خوارزمی 13 طرح دانشجویی تونست رتبه‌های اول علمی رو به دست بیاره. طرح توربین جریان محیطی بوده که برای اولین بار داخل کشور طراحی و ساخته شده که سابقا سازنده‌های این توربین در سطح دنیا تعداد خیلی محدودی بودن. از میکروجلبک‌ها به عنوان نسل جدیدی برای تولید بیوسوخت استفاده کردیم که میتونه به عنوان سوخت در خودروها استفاده بشه. 32 طرح دانش آموزی هم در این دوره از جشنواره تونست نظر صنعتگران رو به خودش جلب بکنه. دستبند هست که طراحی شده یه سری علائم حیاتی بیماران رو میگیره برای بخشای تریاژ و دیگه بخشای اورژانس. پزشک رو از وضعیت بیمارا هر لحظه مطلع میکنه. سیستم حذف آن منگنز اضافی از آب شرب کاربردش میتونه فلزات سنگین و موادی که برای بدن مضر هست به مقدار کافی حذف کنه. قراره طرحهای برگزیده این جشنواره در پارکهای علم و فناوری به محصول تبدیل بشن. در پارکهای علم و فناوری ما طی 2 سال گذشته بیش از 80 میلیون دلار محصولات از این شرکت‌های دانش‌بنیان صادرات بوده، بیش از 1000 میلیارد تومان ترنورشون بوده. 4 طرح برگزیده این جشنواره تونستند به مرحله تولید صنعتی و نیمه صنعتی هم برسند. صاحبان طرح‌های برگزیده این جشنواره علاوه بر امکان ادامه تحصیل بدون کنکور در دانشگاه‌ها از تسهیلات بنیاد ملی نخبگان هم بهره‌مند میشن. امیرحسین ذوالفقاری، خبرگزاری صدا و سیما. هفته پژوهش است و در بخش کشاورزی هم از 6 دستاورد جدید علمی و پژوهشی در بخش کشاورزی رو نمایی شد. یکی از این محصولات واکسنی برای ایمنسازی طیور ضد بیماری نیوکاسل و برونشیت عفونی در مرغان بومی است که پژوهشگران مؤسسه واکسن و سرمسازی رازی تولید کردند. رقم جدید گندم با نام هیدری مقاوم به خشکی و سرمای آخر فصل، مناسب برای کشت در مناطق سرد سیر و خشک کشور. رقم جدید زیتون با نام دیره ویژه کشت در مناطق نیمه گرم سیری نیز از جمله دستاوردها بودند. در حاشیه رونمایی این دستاوردها تفاهم نامه تجاری سازی و تولید انبوه 13 دستاورد علمی کشاورزی هم با بخش خصوصی امضا شد.